5 کیلوگرم تیاری بیند. نماینده جمهوری تاجیکستان مولا رجب خلیفایف با نماینده جمهوری جمهوری اسلامی ایران حسن گروهی. Enterprise Asian Senior Kushtingiri Championship Central Referee, Referee International Category, Representative of Uzbekistan, Ibrahim Karimov. Corner Referee, Referee International Category, Representative of Azerbaijan, Khaldun Aliyev. And corner referee, Referee International Category, Representative of Vietnam, Nguyen Tuan Hoc. واخوری نیمانی های وزنی تا 65 کیلوگرم. نماینده جمهوری تاجیکستان مولا رجب خلیفایف با نماینده جمهوری اسلامی ایران حسن گروهی. که در شهر دلربای دوشنبه برگزار می‌گردد با یک موج جوانمردی، با یک موج وطن دوستی، با یک موج یکدلی و وحدت ملی استقبال از این مسابقات با نفوذ آسیایی میکند. و اولین سوبرانیست پهلوان وطنی انکترش مولا رجب خلیفایف بر مقابل حسن گرانی معرفی میکند. همدیارانی عزیز، اکنون میرویم در حال به معرفی جفته که حالا در رقابت های نیمانی های با هم میافتند. مولا رجب خلیفایف
پهلوانی که سال گذشته در گرانسلام رقم 2 بود. این پهلوانی ما در گشتن جدا. اکنون در گشتن ملی بر مقابل گران حسن پهلوانی ایرانی میچسبد. اولین دست فشاری و گریبانگیری از جانب این جفت میان پهلوان ما که در اینجا یک تگ سفید به بر کرده است و اولین پرتاب که بدنی برای خلیفه شاید این لحظه امکان دهند. اما پرتابی اول از جانب خلیفه بود که رقیب را شکم هوا میداد. حالا دوباره با هم می آیند. گرانی هم حسن پای میزند. ملا رجب خلیفه در مقابل او قوی ایستاده است و هر دو برابر در وزن 65 کیلو هنرنمایی دارند. حالا با تفسیر زبان نام تاجیکی گیرت و ایستت فعالی پهلوان ما را نشان میدهد و اولین آگاهی برای حسن گرانی است. دوباره با هم میآیند. خلیفه را ببینید در اینجا اولین بدن را صحیح می شود. با یک بدن ما با پیش می رویم. نوبت دیگر با هم اومدن خلیفه حسن گرانی باشد. الکی در کرده است خلیفه را و از پای زنی او خطر دارد و در فاصله دورتر هر دو مبارزه میبرند. حالا نزدیک میکند. دوم بار است که خلیفه رقیب را زمین میشیناند. اولین بدن برای خلیفه نصیب گردیده بود. حالا کم فعالی پهلوان ایرانی در مقابل خلیفه. این قسمت های نیم نهایی است. در حالتی که کسی از این پیروز می شود اولین نفر خواهد بود که با قسمت فینالی وزن 65 کیلو می رود. وقت با پررگی هست. نزدیک با هم می آیند. خلیفه حسن گرانی باشد. حذر از خلیفه دارد و همچنین بعضا حالت ها طریق پای هم کار میکند. حالا طولانی می شود گشتینگیری میان پهلوان ما رقیب ایرانیش، اما ملا رجب خلیفه در داشتن و پرتافتن بسیار قادر است. گشته و برگشته حسن گرانی را زانو میشیناند. مخلصان هم حضور دارند. این حالت ها را نظارت میبرند و به صبرانه از پیروزی هموطن خویش استقبال خواهند گرفت. در مرکز میدان هر دو مبارزه دارند. ببینید خلیفه رو برای عجب دادنی پرتابی که در اینجا پهلوان نشان میدهد داور مرکز. شاید این پرتاب را دوباره ببینیم که چی بود. اما گشتین است. به هر حال در حالت گشتین بودن شاید فرصت کمتر باشد برای پخش دوباره این پرتاب زیبای ملا رجب خلیفه. اکنون پلنگچنگان وطن برای از دست رقیب کنار رفتن خود را بسیار هم مستحکم نگاه می‌دارد. یک پهلو با سودی ما است، همچنین ما یک بدن هم داریم. نوبت دیگر ملا رجب خلیفه گشته و برگشته فعالی خود را در مقابل رقیب نشان می‌دهد. می‌خواهد که اجرا کند اصول‌های خویش را دوباره، اما اصلا هراسیده است. ولکن شیوه گشتنگیری خلیفه را میداند که با این شیوه با مقابل چنین پلنگچنگان تاجیک مبارزه بردن مشکل است. نه اینجا فکر میکنم که اونقدر جای آگاهی هم نبود برای ما. به هر حال حالا دوباره اکنون چند لحظه دیگر باقی مانده است. آنها میان همدیگر با یک نیروی تازه گشتین میگیرند. خلیفه بوس رقیب را مجبور و حتی برای به دست آوردن امتیازی از همه بلند حلال است.
الان است که دیگر حجت برای بیان است. آفرین. دقیقه بیشتر باقی مونده است اما خلیفه کار را حل کرد. پیش از انجام وقتی اساسی پهلوان ما گشته و برگشته و نهایتا با یک پرتاب پشت پای رقیب را دو شانه به زمین افتاد. آفرین. مولا رجب خلیفه قسمت فینالی می رود. آفرین. خلیفه بسیار کاری جالب و جذاب را انجام داد که در نبردهای نیم نهایی اولین کسی است که به قسمت فینالی می رود. دوباره از پرتاب های خلیفه دیدن میکنیم و حلاوت میبریم. چوبان و قابان دو بازو کشا بیزم رقیبان از زمین بر هوا. بباش با دل و جسم و جان قوی که میدان دوشنبه نماند تهی. در حالت چنین مولا رجب وفا بودن هیچگاه میدان دوشنبه تهی از پهلوانی نمیماند. انا این از پلنگچنگان وطن که در مقابل رقیب شایسته مبارزه برد. Referee international category representative of Kingdom Saudi Arabia Shair Khani Ali Siraj. Corner referee national category representative of Tajikistan Iskandari Ubaid. And corner referee international category representative Islamic Republic of Iran Mohsin Bakshoyi. بخوری نیمانی های وزنی تا 65 کیلوگرم. دعوت کرده می شود نماینده جمهوری ازبکستان ارتیوم شتوربابین با نماینده جمهوری ازبکستان سردار خوراموف. حالا اینجا داور مرکز از عربستان سعودی علی را نشان دادن که برای نبرد نوبتی حکمی کردن آماده است. ارتیوم شتوربابین پهلوان بسیار خطرناک محسوب می شود در وزن 65 کیلو. با سردار خرموف مبارزه خواهد برد. اینجا اکنون دوستان عزیز با یک تگ سفید شتوربابین ارتیوم پهلوان است که در جهان گشتن جدا میان نورسان مقام دوم دارد. همچنین رقیب نوروز سردار خرموف پهلوان است که در آسیا جایزه دار است. در جام آسیا رقم یک است و این دو پهلوان ازبک میان همدیگر برای قسمت دوم نیم نهایی برآمدن به قسمت فینالی که یک رقیب مولا رجب خلیفه خواهد شد هر دو خطرناک است. ولی ما باور داریم که مولا رجب خلیفه با جایزه‌دار قهرمان جهان گشتن جدای نورسان شتوربابین یا اینکه سردار خرموف گشتن خوب خواهد گرفت. نوبسته از برد و باخت این جفت که به قسمت فینالی میبراید. در قسمت فینالی با مولا رجب خلیفه گشتن خیلی همالی خواهد شد. در حالی که باز هم تاکید میکنیم این دو پهلوانه که هر دو خطرناک است در قسمت فینالی. شتوربابین یک تک صفحه دارد و سردار باشد سر کتف پیشه کرد. حالا
پهلوانان تا 65 کیلو برای قسمت نیم نهایی جفت دوم مبارزه می‌برند. سردار می‌خواهد سرداری کند، ولی شتوربابن پهلوان است که در قهرمانی آسیای نورسان رقم 2 جهان است. او بسیار خوب می‌درخشد در گشتن جدا. حالا اکنون پیوستش به گشتن کرش و گشتن ملی تاجیکی گشتنگیری خیلی هم شایسته است. شتوربابن خوراموف. حالا خوراموف فاصله را دور میگیرد. شتوربابن طریق پای میخواهد که اصول انجام دهد. حالت کمر بالا بستن قوی است برای هر دو، ولی سردار باشد در فاصله دورتر شتوربابن را مجبور برای زانو نشستن می‌آورد. این حالت ها اولین آگاهی را برای پهلوان یک تک سبزپوش شده سردار خرموف آورد. گرت و ایسته دیگر حاجت برای تفسیر این عباره ها نیست. تازه زبان ناب تاجیکی اکنون با اعلان گردیدن گشتن ملی تاجیکی مقام بین المللی گرفتن که با سروری پیشوای معظم دستگیری های پیوسته رئیس شهر دوشنبه و البته جهانی شدن گشتن ملی تاجیکی گشتنگیری ما همچنین تفسیر کلمه های زبان تاجیکی و اصول های تاجیکی را خواهیم دید. مژده دیگر در آن است که به حیث پرزیدنت فخری فدراسیون آسیایی و اقیانوسیایی گشتنگیری رئیس شهر دوشنبه محترم رستم موملی اکنون انتخاب گردیده است که فکر میکنم برای رشد و رونق گشتنگیری خیلی نقش مهم بازید. این آرزوی درینه ما بود. دائما ما آرزو میکردیم که کی گشتنی تاجیکی خود را یعنی گشتنگیری را در مقیاس جهان میبینیم و خوشبختانه دوران صاحب استقلالی کشور ما را به این روز رسانید و امروز ما چهره های جهانی گشتین را برای گرفتن گشتین ملی تاجیکی در شهر دوشنبه میبینیم و دامن پهن کردن گشتین ملی این هم فعل نیک است و اقدام خوب است. این زمین میگردد تا ما در اساس گشتین ملی تاجیکی گشتنگیری چهره های جدید را پیدا کنیم. حالا پیوستگی برای شتوربابن آجام های پای در پایش برای آوردن با یک بدن پهلوان یک تک سفید پوشیده را موفق میگرداند. این هم از وحدت ملی کشور است که یک دلی و یک یگانگی و یک پارچگی و صلح و ثبات وطن امروز پهلوانان را در یک میدان با هم جمع می‌آورد. برای چند ثانیه دیگر گشتین گرفتن این دو پهلوان ازبک میان همدیگر نبرد دارند. شتوربابن مقابل خرموف. کنار می رود شتوربابن. او علاقه در قسمت فینالی با مولا رجب خلیفه گشتین خواهد گرفت. رقیب خطرناک است
اما با وجود این قسمت فینالی خیلی پرجلو را خواهیم دید. این پیروزی شتوربابین ارتیوم است با یک بدن ارتیوم را به قسمت فینالی برد. مولا رجب خلیفه شتوربابین را خوب میداند، خوب میشناسد. هر دو در جهان گشتری جدا با هم آشنا هستند و قسمت فینالی بسیار عالی خواهد بود. اکنون هنوز نبردهای وزنی تا 65 کیلو هم معین شدند. مقام های سیم را پهلوان ایرانی و پهلوان ازبک انیخترش سردار خراموف کسب کردند و برای به دست آوردن نشان زرین وزنی تا 65 کیلو مولا رجب خلیفه مقابل شتوربابین ارتیوم به میدان میآیند. بعدا حالا میرویم به قسمت نیمه نهایی وزن بالاتر، وزن 71 کیلو. عبیداللهیف به حیث مربی جوانی گشتین ملی تاجیکی گشتنگیری در دانشکده تربیت جسمانی به نام جهان پهلوان سید مومن رحیموف در پهلوی شاگردان نشسته است که اینجا برای شاگردان خود که اکثرا دانشجویان دانشکده هستند مخلصی میکند. هیئت داوران مرکز عوض شد و جفت هم عوض خواهد شد. Central referee international category, representative of Afghanistan, Siddiqullah Nemat. Corner referee international category, representative of Korea, Lee Yoon-jin. نماینده کره، نماینده جمهوری افغانستان و نماینده ازبکستان سیراجدین چوریف به حیث دو داور کناری و داور مرکزی باشد نماینده افغانستان است. اکنون جفت جدید را به میدان دعوت میکنند. With representative of Islamic Republic of Iran, Pogdil İlyas Abzali. اکنون جفت اول وزنی تا 71 کیلو در قسمت های نیم نهایی گشتین خواهند گرفت.
کرمزاد پهلوانی که عنوان قهرمان جهان قصد را دارد. در گشتن جودو هم جایزه‌دار و قهرمان تاجیکستان اومد به گشتن جودو است. بر مقابل پاکدل الیاس سبزعلی گشتن میگیرد. سبزعلی یک تگ سبز دارد و نوروز باشد با یک تگ سفید گشتن میگیرد. این جفت در وزن تا 71 کیلو برای راحت به قسمت فینالی میان همدیگر دست و گریبان داشتند و برای به دست آوردن اولین امتیاز اردو قوی استاد. اولین بدن برای نوروز کرمزاد. کرمزاد نوروز از عمل اصول رقیب خود را خوب دفاع کرد و رقیب را به شکم آورد. این معنای را دارد که اولین افضلیت را به دست آورده است. میروند دوباره با همون شکلی در لحظه های اول داشتن میروند. نوروز ببینید سرکت و اولین بعد پهلو را کرمزاد نوروز کار میکند. آفرین. نوروز در راه پیروز قدم میگذارد. پاکدل الیاس از نشستن‌های نوروز خطر دارد. ادا اکنون سراسی موار از گریبان نوروز می‌دارد. نوروز نیست باید به هر حال این هجوم‌های رقیب را احتیاطکارانه بر مقابل او عمل کند. برای هجوم اولین پهلوان ایرانی ما را بار اول آگاهانیدند. اما نوروز باید به هر راهی که نباشد از عملهای خطرناک رقیب خود را کنار برد. پاکدل اکنون تنگدل شده است به خاطر که رو به باخت است. وقت کافی است. میان یکدیگر قوی داشتند. برای رفتن به قسمت فینالی خیلی مستحکم ایستادند. نوبت دیگر اکنون ببینید این حالت را. بسیار حالت خطرناک و بسیار هم جذاب است. بسیار هیجان است. میان این نبرد بسیار هیجان است. حالا پاکدل نوروز را داشته است و نوروز باشد خود را کنار میبرد. خوب است کنار بردن به خاطر که یک پهلوی دارد. نوروز او را باید از دست ندهد. مخلصان با یک هیجان برای نوروز کف میکوبند. این حالتهایی که گشته و برگشته برای ما آگاهی میدهند. آگاهی دویم به تنبیه مبادل میگردد. اما وقت هست.
حالا اکنون پاکدل کمربند نوروز را دریافت کردنی است. از نوروز روی تابلو همه یک است، از رقیب همه نول است، صفر است. یک پهلو ما داریم، یک بدن داریم، با وجود این امتیاز ها همچنین یک آگاهی و یک تنبیه داریم. عجیب رقم ها رو میبینیم در تابلو که امروز برای این جفت نشان میدهند. فاروق صابروف، ابوبکر اکابر بالا نشستند و برای کریمزاد نوروز میفهمانند. 20 ثانیه دیگر از رقابت این جفت باقی مونده است. فاروق صابروف مربی که هم نوروز و هم قهرمان جهان گشتین جدا امومانی نورالی را تربیت کرده است. او بالا نشسته است. در اینجا برای ما نمایش دادند که بحر نوروز از فاصله دور مصلحت میدهد با یک هیجان، حتی از جای برمیخیزد. حالا پاکدل را ببینید، نوروز را هم ببینید، با هم در افتادند. وقت کمی دیگر باقی میماند. 7 میرود، 5 ثانیه میرود. نوروز از میدان بیرون نرود. اکنون ثانیه های انگشت شمار 2 ثانیه باقی مانده است. تمام، این برد ما است و ما در قسمت فینالی هستیم. نوروز کریمزاد فینال رفت. Representative of Tajikistan, Nowroz Karimzad. اجرایش استادهای بهترین پهلوان ما نوروز کریمزاد روی نوار هستند که از دیدن او باوری دارم که حلاوت میبرد. Central referee, international category, representative Islamic Republic of Iran, Mohsin Bakhshoyi. And corner referee national category, representative of Tajikistan, Azizi Bakhtiyor. And corner referee international category, representative of Tajikistan, Rahmon Ali Sharipov. Semi-final under 71 kilograms, representative in white, representative of Turkmenistan, Durdi Murad Beshimov, with representative of Uzbekistan, Chori Zoirov. وخوری نیمانی های وزنی تا 71 کیلوگرم دعوت کرده می شود. نماینده جمهوری ترکمنستان
دردی مراد بشیموف با نماینده جمهوری ازبکستان چوری زویرف. Вызывает яхтак representative of Turkmenistan, Durdi Murad Beshimov. Вызгарин яхтак representative of Uzbekistan, Chori Zoyirov. اکنون جفت رو برای ما اعلان کردند. این یکی با یک تگ سفید پهلوان ترکمنستان بیشیموف است. دردی مراد بر مقابل او چوری زویرف پهلوان ازبکستان با یک تگ سبز چوریف کشتین میگیرد. این دو پهلوان وزن تا 71 کیلوی گشتینی ملی یا گشتینگیری با هم آمدند. اولین قهرمان آسیا است در نمود گشتینگیری. دوستان عزیز، میاره پهلوان ترکمن و رقیب ازبکش هنوز امتیازی نیست. اوه، کمر داشتن و اینجا تابش عجیب پهلوانی ازبک. عجب تابشی داشت این پهلوانی ازبک. چاری تا با تخت پشت نهایت. این پرتاب را هیچ امتیاز ندادند. لااقل بدن باشد، چون بسیار تابشی خوب بود. بدن بیکار کرده شد. برای دومین بار آنها با هم آمدن میان یکدیگر و ببینید باز همون کمر داشتن و کمربند گرفتن است. سر کتف بیشیموف نتیجه نمیدهد. نواسته از نتیجه ندادن. اوه، حلال پهلوانی ازبک اکنون چوری زویرف بالاخره پهلو یا پهلو رقیب را افتانید. این حلال نیست. با یک پهلوان ازبک در پیش است. نه، اینجا حرکتی اضافه بود از جانب پهلوان ترکمن بیشیموف. یکی از این جفت حریف نوروز کریمزاد خواهد بود. بخیر است. گریت داور مرکز صدا میکند.
آنها نوبت دیگر برای اجرای اصول حرکت میکنند میان یکدیگر. ببینید همان تاکتیک خیش را دوباره تکرار کردنی است. در اینجا پهلوانی ازبک چوری می رود، یک بدن یا پهلو بدن است، این بدن است، بدن دارد، پهلو دارد و همچنین یک آگاهی دارد پهلوان ازبک. نوبت دیگر بعدا لازم است تا در اینجا استقبال از پیروزی خیش کند چوری. سر زانو نشستن‌های پهلوان ترکمن نتیجه نمی‌دهد، هرچند که چاره کار را یافته است. با هم می‌آیند، دست فشاری می‌کنند و برای امتیاز آوردن در اینجا. چاره همان پیش صفی را از دست نمی‌دهد، خطر دارد چاره برای بیشیموف. درد مراد نمیتواند که هیچ یک اصول را بر مقابل این چاره به کار برد. گریت و ایستت هر لحظه که از زبان داور برای پهلوانان صدا بدهد. اینجا چست و چالاکی پهلوانان را زیادتر بگرداند و ببینید این پهلوهایی که روی هم آمدن برای چاره پیروزی آورد و این پهلوان ازبک اکنون با نوروز کریمزاد برای قسمت فینالی گشتی خواهند گرفت. در این واخوری غالبیت نصیب نماینده جمهوری ازبکستان چوری زویرا. The winner representative of Uzbekistan, Chori Zoyira. اکنون تماشابیران و هواداران گشتین تاجیکی گشتینگیری نوبت به نبرد پهلوانان بانو رسید. انیکترش بانوان وزن 52 کیلو اولین رقابت های خیش را در دایره قسمت های
نیم نهایی برگزار می نمایند. من جمله پهلوان ما شاهد قلندر و در اولین دیدار با دو توها نماینده از ویتنام می براید و بعدا جفت دوم را پهلوان ازبک با پهلوان مغول انجام می دهد. بسیار نبردهای سنگین برای شاهد است. به هر حال ما تماشا خواهیم کرد و شاهد حال می شویم. مهم است همه با پخش تلویزیون ورزش جهان ورزش من جمله جهان گشتینگیری رو برای شما است. همین زیلی که حالا رو برای این نورسان میدان گشتینگیری است که پرچم در دست دارند. Central referee international category, representative of Uzbekistan, Sirojuddin Choriev. Corner referee international category, representative of Iraq, Jawad Haidar. And corner referee international category, representative of Afghanistan, Mansour Bigzada. وخوری نیمانی های وزنی تا 52 کیلوگرم میانی بانوان. نماینده جمهوری تاجیکستان شاهیده قلندر و نماینده جمهوری ویتنام دو تسو هی. Invite to Gelem number 1, representative of Tajikistan, Shohida Kalandarva, with representative of Vietnam, Do Tsu He. Representative of Tajikistan, Shohida Kalandarva. And Ms. Green Yaftak, representative of Vietnam, Do Tsu Ha. رقابت شاهد قلندر و بر مقابل دو توها از ویتنام شروع می شود. یک تک سفید شاهده ببر کرده است و مهمان باشد با یک تک سبز اندر میدان بر مقابل شاهده برآمده است. حالا اولین آستینداری از جانب پهلوانان شروع می شود. قلندر و با چنگالی عقابی نشکنان آستین رقیب را داشته است و اجرایش اصول ها هنوز به چشم نمی رسند. اینجا استت از جانب داور مرکز ازبکستان شد امر شد. این ویتنامی باشد اطراف شاهده قلندر و چرخ میزند.
کسی از آنها برای اجرایش اصول موفق نگردیدند. فقط کشمکشی میان این پهلوانان است. حتی برای کمربند پیدا کردن آنها سعی نکردند. فقط آستین داشتند و با پای گاه ضربه میزنند. این هم پایزنی از جانب شاهده قلندرو است. آگاهی برای پهلوان یک تک سبز پوشیده. مخلصان دائما در طلب پرداخت‌های جالب و جذاب گشتنی ملی هستند. نشستن هایی که نتیجه نمیدهد برای شاهده قلندرو. شاهده قلندرو پهلوان است که از گشتنی ملی تاجیکی گشتنگیری سبزیده است و راهش به مسابقه های گشتنی سامبو و هم گشتنی جدای بین المللی است. هرچند که دستاوردهای بزرگی گشتنی جدا و گشتنی سامبو ندارد، ولی در گشتنی ملی بارها در پایتخت جمهوری تاجیکستان و چی در منطقه های جمهوری تاجیکستان با مقام های افتخاری رسیده است. شاهده قلندرو من جمله بانوان غیور و دلیر است که امروز در میدان گشتنی ملی تاجیکی گشتنگیری مقام خاص خود را دارد. رزقدین رجبوف استادی او است. من درباره این بانو معلومات بیشتر می‌دانستم. ایدیما خالوا یکی از بانوان مشزن محبوب کشور ما که میان بانوان بود، با او از یک سلاله هستند، سلاله خالفا. برادر بزرگی او برای شاهده قلندرو کارهای بسیار شایان را خاتمه داده است. تذکیری های پیوسته برادرزاده او که پدر ایدیما خالو است برای به مقصد رسانیدن شاهده قلندرو زحمت ها کشیده است که امروز شاهده به این مرتبه ها رسیده است. هرچند که ایدیما خالو حالا ترک بوکس کرد، ولی هنر شایسته او در بوکس بانوان تا هنوز در صحیفه رنگین تاریخ باقی مانده است. قوای شاهده قلندرو با دو توها انقریب که برابر است. مراتبه دویم دو دواره کناری اشاره میکنند که این پهلوان یک تک سبز پوشیده کم فعال است. و همین طریق شاهده قلندرو دست بالا شد. شاهده قلندرو با دلخواه پهلوان قسمت فینالی چی اگر هلاله و چی گامبولت گانسسگ افتاد کارش بسیار مشکل است در قسمت فینالی. به هر حال ما پیش نمیرویم، منتظر میشیم که این جفته که تازه به میدان میآورد چگونه کار را انجام داده میتوانند.
Central referee international category, representative of Tajikistan, Bahodur Halimov. Corner referee international category, representative of Afghanistan, Sidiqullah Nemat. And corner referee international category, representative of India, Yogesh Shuntwal. وخوری نیمانی های وزنی تا 52 کیلوگرم میانی بانوان دعوت کرده می شود نماینده جمهوری ازبکستان هیلالا ارتیکبویوا با نماینده جمهوری مغولستان گانسیتسگ گانبالد. مرحمت. With white Yakhtak, representative of Uzbekistan, Hilola Artikboyeva. And with Horin Yakhtak, representative of Mongolia, Gansetse Ganbold. اکنون همان جفته که خطر برای شاهده قلندر و در قسمت فینالی گفتیم فرا رسید. اینجا من جمله گانبالد گانسسک اشتراکچی قهرمان جهانی گشتنی جودو است. یکی از پهلوانان بسیار هم قوی مغول محسوب می شود. ایلالا ارتیکبویوا باشد ازبکستان را معرفگر است. خب اکنون می رویم با تماشای 4 دقیقه نبرد و بعدا خلاصه خود را درباره قسمت فینالی گشتن گرفتن آنها می براریم. من نظر خود را همچون یک شاره از این نبرد برای خطرناک بودن پهلوان مغول گانبالد میبینم. گانبالد پرقوت است با وجودی که در اینجا هیلالا عمل کرده اصولهای فنون خویش است ولی گانبالد گنده است، خطرناک است. اوه هیلالا هم نوبسته است. رقیب پرسخت دائما در اجرایش اصولها است. همین شیوه او را موفق گرداند شاید برای هر لحظه نشان دادن. گانبالد سر کتف میکند این بانوی مغول. ببینید در اینجا هیلالا برای گشتن گرفتن هر دو را صدا میکنند. در اینجا گانبالد حالا یک لحظه فعال شد، یک لحظه گانبالد هم فعال شد. بسیار پرقوت هستند پهلوانان مغول از حساب فیزیکا. همین شیوه شاید پهلو اولین پهلو را هدیه برای هیلالا میکند. اکنون هیلالا ارتیکبویوا در اینجا با یک پهلو به پیش می رود.
پیشصفی پهلوان ازبک بانو پهلوان هلاله در پیش است. این شوی درشت پهلوان مغول رقیب را مجبور میکند که زمین افتد. سر نو هلاله در اجرای اصول ها قوی است، ولی پهلوان مغول از حساب فیزیکا پرقوت است و هر لحظه هلاله را مجبور میکند که زانو افتد. حالا وقت کافی است تا در اینجا حساب تغییر یابد. اوه دیدید اینجا اکنون جبران یا حتی حلال است به فکرم. این مغول پهلوان بالاخره کار خود را انجام داد. تکرار این حالت را میبینیم که چگونه است. گامبولت اکنون حلال است. به قول دیگر گندگی خود را نشان داد. انا این است خطر گامبول که بر مقابل شایده قلنده رو، ولی شایده از این باید نه حراست. باید شایده از این پرقوتی رقیب نهراست، ولی شایده را لازم است که در اجرای اصول ها سرعتناک باشد، وگرنه با این پهلوان مغول از روی قوه برابر مبارزه بردن کار مشکل و خطرناک است. دوشان از زمین معنای حلال را دارد. در تفسیر زبان تاجیکی حلال دیگر حاجت برای شهر نیست. صدرالدین عابدوف تربیه‌گر قهرمان جهان گشتن سامبو، اولین نفری که بعد از زیاد از 40 سال تربیه کرد اولین قهرمان جهان گشتن سامبو را. Referee international category, representative of Uzbekistan, Ibrahim Karimov. وزن بالا می رویم، وزن 78 کیلو. دوستان عزیز ما را پیگیر باشید و نبردهای دیدنی و جذاب را در پیش انتظار باشید. With representative of Islamic Republic Iran, Mohammadi Barimanlou Mohammad. Athlete with white Yakhtak, representative of Tajikistan, Tuchibek Sharipov. And with green Yakhtak, representative Islamic Republic of Iran, Mohammadi Barimanlou Mohammad.
اکنون رقابت نوبتی در وزن تا 78 کیلو تویچی شریپوف پهلوان ما با یک تگ سفید گوشتین میگیرد. محمدی بریمنلو محمد پهلوان ایرانی با یک تگ سبز اندر میدان شدند. اوه پای مستحکمی این پای دیوار بنا است. اگر پای ضعیف باشد پس بنا ضعیف است. برای این خاطر تویچی باید پایهای خود را پرقوت کند. همان شیوهی که لایق رجبوف در نبرد با رقیبش با سبب پای ضعیف بودن شکست خورد. پای در ورزش نقش کلیدی بازی میکند. چون دست در پیش رود پای دیواری گشتینگیری است. عموما ورزشگر است. تویچی شریپوف با محمدی برای پیش رفتن گشتین دارند. حجمی رفر آنها رو با هم من معذرت میخوام حجمی گشتین گرفتن آنها رو با هم میارد. دیگر حجت برای حجمی و متن است. گیرید استید تفسیر زبان تاجیکی در گشتینگیری. باید شماره چنین مسابقه ها زیادتر گردند تا اینکه نه تنها ما بلکه جهان گشتینگیری تفسیرهای ما را هم ازیاد کنند. آنها با زبان ناب تاجیکی گرید و استید همچنانی که ما عادت کردیم به حجمه اومده. در پیش این مرحله آمادگی به قهرمانی جهان گشتینگیری است. مرحله بسیار هم خوب و باوری داریم قهرمان جهان این رشته ورزش در تاجیکستان چنین پیران برنادل را به میدان و به تالار می‌آورد تا آنها از پیش آرزوهای دیرینه خود را ببینند. آرزوهایی که سالان سال در دل داشتند. بعضی حتی آرزوها را بردن با خود، ولی بعضی ها پشتالیان این آرزوها را اکنون بار اول در وطن گشتینگیری می‌بینند. این پا افتیدن ما معنای کم فعالی ما را دارد. تویچی در مقابل پهلوان ایرانی محمدی در لحظه های اول ضعیفتر می نماید. اما فلش اتک میگویند بردار و اصول ها را هم باید ما کمتر بکار بریم. باید دیده و دانسته و خوب عمل نماییم. این محمد است، پهلوان ایرانی که با شکست رقیبان خیش در دوره های اول به قسمت های نیمنی های رسید. تویچی پهلوان ما جداگی سفید ببر کرده از شریپوف است که با شکست پهلوانان قوی من جمله حیدر به این مرحله آمد. یک آگاهی و بار دویم تنبیه هست برای تویچی. برای چی اصول نشانه میدهیم تویچی؟ در حالی که میدونه رقیب پر قوت است از جهت فیزیکا، پس یگانه را یا نشستن سر پا یا عمل را به کار بردن است. دیگر حجت برای نگاه کردن است، چون که در حالت داشتن قویگی پهلوان ایرانی به چشم میرسد. دیدید
شورا میکند که ضعیف است تویچی. حالا قسمت های فینالی باز از این دیده مشکل تر هستند. قوای ما نمیرسد. پهلوان ایران با یک نفس تازه گوشتین میگیرد. تویچی کمی در مقابل رقیب ضعیفتر است. شاید عملی را انجام دهد وگرنه با این افتیدن های زانویش بار سیوم آگاهی میگیرد. این سیومین آگاهی ما را از میدان بیرون میکند. محمدی بریمالله محمد. تویچی با نشان برنجی قناعت میکند و محمد باشد راهش باز کشایی به قسمت فینالی میشود. اما در وزن تا 78 کیلو ما هنوز امید داریم از رحمت الله بیک فرهادوف که حالا بر مقابل رقیب ازبکش به میدان می آید. جمهوری تاجیکستان رحمت الله بیک فرهادوف با نماینده جمهوری ازبکستان اسلان بیک تاجیف. واخوری نیمه نهایی وزنی تا 78 کیلوگرم. Central referee international category representative of Turkmenistan Kurbanov Murad. Corner referee international category representative Islamic Republic of Iran Muhsin Bakhshoyi. In corner referee international category representative of Afghanistan Mansour Bigzada. واخوری نیمه نهایی وزنی تا 78 کیلوگرم دعوت کرده می شود. نماینده جمهوری تاجیکستان رحمت الله بیک فرهادوف با نماینده جمهوری ازبکستان اسلان بیک تاجیف. Athlete with white yachtak, representative of Tajikistan, Rahmatullah Bek Farhodov. And with green yachtak, representative of Uzbekistan, Aslanbek Tojiyev. اکنون می رویم با تماشای نبرد جفت دومی وزن 78 کیلو در رقابت های نیم نهایی. رحمت الله بیک فرهادوف پهلوان است که در آسیای نورسان و جوانان گوشتین جدا برای تاجیکستان مدال آورده است. با یک تگ سفید به گوشتین میگیرد. اسلانبک تاجیف
پهلوان ازبک با یک تگ سبز اولین بار هجومی پهلوان ازبک فرهادوف را بالای سر می آورد. دست لست خورده است. اکنون بار دوم آنها رو برای یکدیگر می شوند. رحمت‌الله بیگ برای کمربند دریافت کردن رقیب هجوم می کند و پهلوان ازبک زانو می افتد. اولین آگاهی باید برای پهلوان ازبک دوباره مرکز نشان دهد. کم فول بود، زمین افتید باش زانو. توجیف ارسلانبek هم قوی است، اما رحمت‌الله بیگ فرهادوف پهلوان است که تجربه از گشتن جدای جهانی تا امروز به گشتن گشتنگیری دارد. ببینید طریق پای سربه‌های کمفاره پهلوان ازبک را داور باید ببیند. سر نو می آیند با شوی پیشتره دست و گریبان می دارند. دست و گریبان داشتن در گشتنگیری این اولین قدم های پهلوانان محسوب میشن. به این خاطر به داشتن دست و گریبان هیچ کار را انجام داده نمی شود. این همان مثل آغازی کار است. از این خاطر در برابر یکدیگر آنها شایسته و قوی ایستادند. افتیدن های پهلوانان بدن را برای پهلوان ازبک نشان میدهد داور مرکز. نوبت دیگر با هم اومدن. اسکدین رجب فروی نوار است، مربی که شاگردش نوکک در مسابقه های فصل های جدای جهانی خوب درخشید. کی یاد ندارد پرتاب ها و هنر شایسته صوفیف را. صوفیف که پیوسته از جانب داوران حقش گرفته شده است. با یک بدن پهلوان ازبک در پیش است. رحمت‌الله بیگ فرهادوف پهلوانی که در مرکز میدان قرار دارد. این حالت را دوباره می‌بینیم.
همون افتیدنه که فکر میکنم اینجا بعدا هم از احتمال دور است. من معلومات درباره این پهلوان یک تک سفید پوشیده تاجیک میدیم دوستان عزیز. رحمت الله بیگ فرهاد پهلوان است که در جام آسیا میان نورزان و جوانان مدال به دست آورده است و همچنین در گشتری ملی تاجیکی گشتنگیری هم بارها در مقام اول بود. در جدای تاجیکستان هم صدرنشین بود. وزن سری 73 کیلو گشتن میگرفت. یکی از سابقه‌داران گشتنی طرز آزاد استاد فاتح است روی نوار. نفری که در جاده گشتنی طرز آزاد و همچنین رشته ژاپنی مقام دار است. در نمود سومو بارها تاجیکستان را معرفی کرده است. اکنون حالا باز پس این بدن گرفته شد و هر دو با نفس تازه گشتین میگیرند. بازگشت بدن بیکار می شود. برای رحمت الله بیگ لازم است که خوبتر گشتن گیرد. حالا از روی اگر نبرد نظر افکنیم اینجا میبینیم که پهلوان ما این امکانیتی خوب بود برای اولین بار بدن به دست آوردن. خورشید عبیداللهیف نظارت میبرد این رقابت را، چون فرهادوف هم مکتب مردانگی دانشکده تربیت جسمانی به نام سید مومن رحیموف جهان پهلوانی که پایه‌گذار گشتنی، یکی از پایه‌گذار گشتنی تاجیک محسوب میشد، یکی از پایه‌گذارانی که عنوان بلند قهرمان جهان گشتنی سامو را به دست آورده است. برات نبراید رحمت الله بیگ فرهادوف اگر براید پس آگاهی است. آگاهی برای پهلوان ازبک. اکنون مبارزه در وقت لاواگی دوستان عزیز 3 دقیقه دیگر پیشکش می شود. اولین امتیاز دلخواه امتیاز پیروزی می آورد برای این جفت.
دویما ارسلانبek در هجوم است. برای پیدا کردن امتیاز نوبت این دو پهلوان خطر میان پهلوانان باز هم قوی تر می شود نبرد. وقت می رود. حالا داور مرکز برای معین کردن این پرتاب داوران کناری را نزدیکش دعوت میکند. و عقیده آنها را پرسان می شود درباره این رقابت. بعداً و همین طریق رحمت الله بیگ فرهادov به قسمت فینال می رود. فرهادov the winner, representative of Tajikistan, Rahmatullah Bek Farhodov. جمشید جمشید خیلی عزیز Central referee international category, representative of Iraq, Javed Haidar. Corner referee international category, representative of Uzbekistan, Hamrokul Primkulov. And corner referee international category, representative of Vietnam, Nguyen Tuan Hoc. وخوری نیمانی های وزنی تا 78 کیلوگرم. وزنی تا 86 کیلوگرم.
نماینده جمهوری تاجیکستان حق نظر نظرов با نماینده جمهوری قرقیزستان Asilbek Ölü Jamalbek. Maramat. Вызывает Яхтак, representative of Tajikistan, Haqnazar Nazarov. And with Green Yakhtak, representative of Kyrgyzstan, Jamalbek Yulu. اکنون همدیرانی عزیز میرویم با وزن 86 کیلو و اولین پرتابی که از جانب حقنظر نظرov رقیب را با دو شانه زمین آورد. این پرتاب رکوردی بود. شاید در این گشتنی امروزه اولین پرتابی بود که با گذشت کمتر از 10 ثانیه برای حقنظر نظرov میسر گردید. آفرین، اون رقیب خویش را در 10 ثانیه Asilbek اولوی کرگیز را در فرصت کوتاه‌ترین مغلوب کرد و با قسمت فینالی با قدم‌های استوار رفت. انا این است گشتین، نه با گشتین رحمت الله بیگ فرهادوف که دور و دراز با یک کار تو می‌بینید. این تماما کار دیگر است، کاری که حقنظر نظرov در قسمت نیم نهایی کرد با کلی فرقیت بود از دیگر پهلوانان. آفرین، همچنین خلیفه مولا رجب هم با این شیوه رقیب را مغلوب کرده بود. حالا جفته که در پهلوی حقنظر نظرov باید براید به میدان دعوت خواهد شد. این پرتاب با تبسم های حقنظر نظرov در تا 10 ثانیه میسر گردید. بعضی از پهلوانانی هستند که در گشتین های عبدالمومن دولتov ایجاد کرده رشته ایکیدو روی نوار بود. ایکیدو رو در تاجیکستان عبدالمومن دولتov آورده است و این سابقه دار ورزش و روی نوار بود. و داوری کنجی داوری درجه بین المللی نماینده جمهوری تاجیکستان دلشادزاده علیبک. بعضی از پهلوانانی هستند که سمی مخصوص فینال برای گشتن ملی خوب هستند. مثلا حقنظر نظرov که بارها با گشتن جدا بردن ولی او رو مردم بیشتر در گشتن ملی میشناسد و دستاوردهایش محو در همین گشتن است. حالا که در قسمت فینالی شاید با رقیب سرسخت گشتن گیرد. خسروشاه شایف به حیث داور مرکز آماده است که جفت نوبتی را حکمی کند.
با یک تکی سفید نماینده جمهوری ازبکستان عمر بازارов. با یک تکی سبز نماینده جمهوری اسلامی ایران مسعود غویبازو. حالا اکنون غنی بازو رو میبینیم که چگونه بازوهای غنی دارد در مقابل عمر بازارov پهلوان یک تک سفید پوشیده ازبک. این جفت برای رفتن بحر گشتین با حق نظر افگشتین میگیرن میان هم دیگر. بازارov حالا حالت کمر داشتن بسیار حالت خطرناک. اولین بدن با پهلوان ایرانی هدیه می شود. غنی بازو اکنون بازوهای خود را غنی‌تر می کند تا اینجا پرتابی را انجام دهد. نوبت دیگر ببینید. یک پهلو برای پهلوان ازبک هدیه می شود. این نوبت دویم است که اکنون غنی بازو بدن دویم رو از خود می کند. دو بدن یا یک پهلو این پهلوان رو فرقیت است. اثر نو رو برای یکدیگر استودند. عمر بازارov کمربند غنی بازو را داشته است و غنی بازو باشد از منطقه زرد بیرون می رود. مربع زرد به قول دیگر که در تفسیر با همون کوادرات است. فرقیت میان پهلوانان نوبت دیگر با هم رو برای آمدند. با یک در افتادن یکدیگر به همدیگر رو برو میوند. بسیار خطر دارند. حالت کمر داشتن میان این پهلوانان. هیچ امتیاز نیست از این هفتیش.
برای امتیاز نوبتی اینجا پهلوانان اکنون ببینید بعداً نه خسروشاه شایف میگوید که این پرتاب حتما بدن نیست. اوه بدن نوبتی برای مسعود پهلوان ایرانی است. اکنون مسعود پهلوان ایرانی بدنباران می شود. دوباره خسروشاه شایف است هیئت کمیسیون داوران خواهش میکند که این حالت را تکرارا ببینند. تکرارا ببینن که چی بود. بعدم باقی میماند با سه بدن اینجا پهلوان ایرانی اکنون رقیب را میخواهد شکست دهد ولی حریفش باشد یک پهلو دارد که از سه بدن بالاتر است. بدن نوبتی اکنون مسعود پهلوان ازبک است. اینجا برد پهلوان ازبک است. عمر بازارов با یک پهلو یک بدن اکنون رقیب را در قسمت نیمه نهایی شکست میدهد و با حق نظرف رقیب قسمت فینالی می شود. در این باخوری غالبیت نصیب نماینده جمهوری ازبکستان عمر بازارov. The winner, representative of Uzbekistan, Umar Bozorov. تیاری بینند ورزشگرانی وزنشان به اضافه 86 کیلوگرم واخوری نیمه نهایی نماینده جمهوری ازبکستان محمد کریم خورمov با نماینده جمهوری ازبکستان محسن حسامیدینov. Central referee, referee international category, representative of Tajikistan, Rahmon Ali Sharipov.
Corner referee international category, representative of Tajikistan, Bahodur Halimov. And corner referee international category, representative of Azerbaijan, Khaldun Aliyev. In white, semifinals, plus 80-60 kilograms, representative of Uzbekistan, Muhammad Karim Khuramov, with representative of Uzbekistan, Muhsin Khizomedinov. Athlete with white yachtak, representative of Uzbekistan, Muhammad Karim Khuramov. And with green yachtak, representative of Uzbekistan, Muhsin Khizomedinov. همدیارانی عزیز، اکنون دو پهلوان قوی ازبکستان این دو پهلوان نامدار ازبک میان هم گشتین میگیرند. محمد کریم خوراموف پهلوان است که اشتراکچی بازی‌های المپی سال 2020 محسوب شود. 2021 توکیو 2020 است و همچنین در گرند اسلم نشان طلا دارد از گشتین جدا با پهلوان سرشناس ازبک محسن خیزومدینوف گشتین میگیرد. خیزومدینوف محسن در گشتن کرش ازبکی 4 مرتبه با پایه قهرمان جهان برآمده است. این دو پهلوان قوی ازبک اکنون برای برآمدن به قسمت نهایی میان یکدیگر مبارزه میبرند. محسن را مردم ما خوب میداند، میشناسد. خیزومدینوف محسن در گشتین های ما دائما شرکت می‌ورزد و برای مردم ما آشنا است این سه ماه. اما شاید برای شناسایی برای پهلوان یک تک سفید پوشیده من میگویم که اشتراکچی بازی های المپی توکیو 2020 و همچنین برنده مدال طلای گرند اسلم این محمد کریم خوراموف است. با جداگی سفید نبرد میکند. حالا اولین رقابت و برای محسن خیزومدینوف آگاهی اول داده می شود. اینجا پرتابی بهترین از جانب خوراموف بود. خوراموف محسن را به تخته پشت آورد. دو شانه. حالا میبینیم حالت تکرار رو تقاضا میکنند. فکر میکنم ببینید عکس العمل بسیار عالی اجرا شد. محسن خوراموف را به تخته پشت آورد و به قسمت فینال رفت. محسن 4 کرته قهرمان جهان کرش اکنون در قسمت فینالی قهرمان آسیای گشتنگیری
مبارزه میبرد. اکنون نوبت با جفت دویم وزن جمع 86 کیلو میرسد. خورشید مجیدوف پهلوان ما بر مقابل مرادی جاوید حیدرعلی گشتین میگیرد. Central referee, referee international category, representative of Kingdom Saudi Arabia, Shair Khani Ali Siroj. Corner referee, referee international category, representative of Uzbekistan, Ibrahim Karimov. And corner referee, referee international category, representative of Uzbekistan, Primqulov Hamroqul. وخوری نیمانی های با اضافه 86 کیلوگرم دعوت کرده می شود نماینده جمهوری تاجیکستان خورشید مجیدوف با نماینده جمهوری اسلامی ایران مرادی جواد حیدر علی. مرحمت. Athlete with white yachtak, representative of Tajikistan, Khurshid Majidov. And with green yachtak, representative of Islamic Republic Iran, Muradi Jawad Haydar Ali. اکنون مبارزه دوستان عزیز در نبردهای آخران نیمه نهایی میان خورشید مجیدوف جایزه‌دار قهرمان جهانی کشتن جودوی نورسان، یکی از پهلوانانی که در آسیای جودو رقم یک بود، خورشید مجیدوف و مرادی جاوید حیدرعلی از ایران آغاز کردید. خورشید مجیدوف حال حاضر یکی از پهلوانان سنگین وزنی که در پروکراتورای جمهوری تاجیکستان کار و فعالیت دارد و میان جوانان و نورسان و جوانان برای تاجیکستان بارها مدال آورده است، ولی نبرد او در قسمت نیمه نهایی با پهلوان ایرانی با یک برخورد قوی ادامه دارد. پهلوان ایرانی بالاخره همون اصول اسکندری ما رو به کار برده خورشید رو با دو شانه زمین آورد و با قسمت فینالی رفت. پرتاب جالبی ایرانی مرادی او را با مرادی دل رسانید. و این اصولش فکر میکنم
جاودانه خواهد بود. برای او شادی آورده است، ولی با محسن حسام الدینов مبارزه او خیلی قوی و خیلی دلنشین بود. بعد از 10 دقیقه واخوری های نهایی نخستین چمپیونات آسیا آید به گشتینگیری برگزار خواهند گردید. After 10 minutes starts finals first Asian Senior Gushtingiri Championship. مستحکم امینov دوستانی عزیز روی نوار است. در اینجا یکی از داوران موفق و مربی موفق هم بگویم خطا نمیکنیم. ما باشیم دوستانی عزیز، بعد از 10 دقیقه قسمت فینالی رو پیشکش شما میگردانیم. با ما باشید و از پرتاب‌های جالب و دیدنی حلاوت برید. پرچمی ننگ و نامی ما، برای جسم و جانی ما، نور و ضیای چشم و دل، پرچمی کایانی ما، پرچمی ننگ و نامی ما، برای جسم خوش آمد خوش آمد خوش آمد خوش آمد خوشبوی و زیبا با بوی لیمان آمد خوش آمد خوش آمد خوش آمد خوش آمد مریم مریم به تاجیکستان آمد مریم مریم به تاجیکستان آمد خوش آمد خوش آمد خوش آمد خوش آمد خوش آمد خوش آمد محصولات ماریا تنها برای شما. سهراب با موی خوشکنک به خود شمال داده ایستادهاست. اما تو کی؟ چون سهراب نشوی از سایت alifshop.tg کاندیشنر با نسیه یا با پول نقد بخرید. انتخاب کلان در سایت alifshop.tg. Хатлон – это наше сердце, наш огонь. Напишем свою историю вместе с Паримач. We will know the same thing. We're both compasses, and the people don't know worries on our heads. Cause we're big bad guys trying to look great. We could do anything to have a bit of fame. I'm a belly waker, you only want to more. Wanting more.
که این ملت سربلند تاجیک با وحدت رسید من هنوز 4 سال داشتم و من نمیفهمیدم که این چی مفهوم دارد و درک میکردم که این وحدت ملی $52 kilograms, representative of Tajikistan, Kalandarova Shohida, with representative of Mongolia, Gansetse Ganbold.
Final female under 52 kilograms with white Yakhtak, representative of Tajikistan, Shohida Kalandarova. And with green Yakhtak, representative of Mongolia, Gansetse Galbold. دلباختگان، راغبان و دوستداران گوشتینگیری، اکنون قسمت‌های نهایی یا با قول دیگر قسمت‌های فینالی پیشکش شما می‌گردد. پهلوان ما یکتک سفید ببر کرده است. شاهد قلندرova با رقیب سرسخت خویش مغول پهلوان گامبالد گانسسک نبرد میکند. پهلوان مغول اشتراکچی قهرمانی جهانی گوشتین جدا محسوب میشود. در همین وزن 52 کیلو. اینجا نبرد میان پهلوانان وزن تا 52 کیلو یگانه جفته که میان بانوان برای به دست آوردن نشان طلایی مبارزه میبرند. بانوی مغول پرقوت و قوی است، اما باید شاهد قلندرova راه خود، روش خود و مهم از همه در دیار خود با چنگال خود نشان طلایی را برای مغول پهلوان ندهد. ببینید مخلصان مشتاق نبرد هستند. رقابتی که برای ما، برای مخلصان ما، برای همه ما در عرفه این جشن وحدت ملی مهم است. حالا جفت نوبتی را برای آمادگی اعلام میکنند. من فکر میکنم که اعلان بسیار هم در جریان نبرد کمی خلل میرساند. باش اعلان یک بار شد، ما همانو میدونیم که در قسمت های فینالی خوبتر است. خب اکنون شاهد قلندرova بر مقابل گامبالد همان مبارزه دارد تا اولین امتیاز را کسی از این به دست بیارد. دست و بازوی پرقوت مغول پهلوان دائما شاهد را مجبور برای افتش میکند، اما شاهد باید به قول دیگر زیرکی را از دست ندهد. اصول فنون را به کار برد تا اینکه تواند بر مقابل چنین رقیب قوی بازو موفق شود. دیگر راه نیست. اگر ما بگیم برای قوه، گامبالد پرقوت است، این را فراموش نباید کرد. دیدید یک پهلو بسود رقیب است که در اینجا همون قوه‌ای که گامبالد به کار برد، ما گفتیم که شاهده باید در رو برای رقیب قوه رو به کار نبرد. قوه فقط زیرکی، فقط اصول، تکنیک، تاکتیک رو، تفکری بلند رو به کار برد، چون که بر مقابل پهلوانان مغول قوه به کار نمی رود. ما با یک پهلو رو باختیم، اما این انجامی کار نیست. در اینجا باید شاهده روش خود را دیگر کند. شاهده باید توکل کند. دیگر کاری نیست، دیگر راهی نیست بجز توکل کردن. شاید نشیند سر پای، شاید قلف اندازد در پای رقیب، نمیدونم، یا اصول اسکندری را به کار برد، چون که دیگر حاجت برای از روی قوه اگر بگویم که برای امتیاز با دست آوردن حاجت نیست دیگر برای این حالت ها. نه، برای شاهده مشکل افتاد. اکنون قسمت های فینالی بکوری برای پهلوانان ما مشکل است و این مشکلی رو ما پشت سر باید کنیم.
باز با داشتن رقیب همان خود بر شکم میافتیم. نیم دقیقه دیگر در عهده داریم، در اختیار داریم. اجرایش این نیم دقیقه ثمرانک بردن من فکر میکنم برای شاهده کمی میکند. شاهده قلندر و مقابل گامبولت در ثانیه های آخران برای به دست آوردن نشان برنجی اولین قهرمانی آسیای گشتنگیری نبرد میکنند ولی بی نتیجه است. آخران ثانیه ها هم ناخون میزنند ولی شاهده بی نتیجه است. ما لحظه های طلایی را از دست میدهیم و مهم است همه مدال طلا را از دست داده ایم. میان بانوان تمام شد وقت. نشان اولین برنده مدال طلای نخست قهرمانی آسیای گشتنگیری نصیب گامبولت گانسکسک مغولستان. نه شاهده عموما بر مقابل رقیب یگان شانس نداشت، یگان لحظه هم امکانیت نداشت و هر چیزی که عیان است حاجت دیگر برای بیان است. خب نشانی نقره برای شاهده قلندر و مبارک باشد ولی ما که میخواستیم مدال طلا را به گردن شاهده قلندر و ببینیم. اکنون دوستان عزیز نبرد جدید برای به دست آوردن نشان طلای نوبتی در وزن زیر 65 کیلو بعد از چند لحظه پیشکشی ما و شما میگردد. Central referee international category, representative of Kingdom Saudi Arabia, Shair Khani Ali Siraj. Corner referee international category, representative of Iraq, Haydar Jawad. And corner referee international category, representative of Afghanistan, Bigzada Mansour. واخوری نهایی وزنی تا 65 کیلوگرم دعوت کرده می شود نماینده جمهوری تاجیکستان مولا رجب خلیفایف با نماینده جمهوری ازبکستان ارتیوم شتورپابین. Invite to Villain number 1, representative of Tajikistan, Mola Rajab Khalifayev. Westward Yakhtak, representative of Tajikistan, Mola Rajab Khalifayev. West Green Yakhtak, representative of Uzbekistan, Artyom Shturpabin. Finals, men under 65 kilograms. اکنون دوستان عزیز می رویم با نبرد قسمت فینالی وزن زیر 65 کیلو. مولا رجب خلیفایف بر مقابل رقیبش شتورپابین ارتیوم مبارزه میبرد. مبارزه بهر به دست آوردن مدال طلایی خوش رنگ است. مولا رجبف
یک تک سفید به بر کرده است. شتوربابین باشد با یک تک سبز کشتین میگیرد. این دو پهلوانه که در جهان جدا درخشیدند. شتوربابین در نورسان جهان گشتین جدا رقم 2 بود و مولا رجبوف در گرند اسلم جدایی باکو 2022 رقم 2 بود. برای یکدیگر آشنا هستند، گوشتین یکدیگر، روش و شکل یکدیگر را خوب میدانند. آنها برای یکدیگر آشنا هستند. هجوم‌های پای در پای، اما ببینید در اینجا شتوربابین برای کمر داشتن مولا رجب خلیفه هجوم میکند. خلیفه باشد بیست هجوم‌های پای در پای خود را برای انجام نه اینجا دوباره مرکز اشاره برای ایستاد میکند. شتوربابین خلیفه چه شده است؟ بخیر است. اکنون ادامه نبرد برای به دست آوردن نشان زرین طلایی وزن 65 کیلو. این دو پلنگ چنگال را با هم می آورد و خلیفه برای اجرای عمل از شتوربابین شکم می افتد. این بدن را برای پهلوان ازبک هدیه می کنند. شتوربابین، خلیفه کمر داشتن برای خلیفه هم خطر دارد. مجبور هستند اکنون آنها میان یکدیگر مبارزه قوی تر برند. ببینید حالت نزدیک شده اما همدیگر پرقوتی یکدیگر را نشان میدهد. خلیفه حالا شتوربابین افضلیت به دست می آورد. خلیفه خود را کنار می برد. داور مرکز اشاره دارد که گشتین گیرید. از مرکز میدان بیرون رفتن معنای کم فعالی را دارد. باید این را خلیفه به نظر گیرد. حالا رقابت برای به دست آوردن امتیازی اولین میان این دو پهلوان ادامه دارد. مخلصان با یک هیجان صدا میکنند. خلیفه شتوربابین خطر دارد. حالت باز هم وزنی تر می شود برای خلیفه. شتوربابین باشد در قدم پیش است. باید خلیفه هرچی باشد، هر حالتی باشد، شاید عمل را انجام دادنی باشد که کس از دیدنش حتی رقیبی خبر باشد. اما شتوربابین دست راست خلیفه را مستحکم داشته است. قسمت زیاده از نبرد ادامه دارد. اولین آگاهی برای شتوربابین نشان میدهند. نوبت دیگر با هم روبرو میگویند. ببینید در اینجا شتوربابین، خلیفه مولا رجب برای انجام دادن اصول باید قوی باشد. این حالت رو منتظر نشد. سر راست و بله آفرین. همین حالتی که حلال است. بالاخره در اینجا خلیفه مولا رجب توانست که با یک امتیازی بلند خویش نشان طلایی وزن 65 کیلو را از آن خود کند. آفرین. درخشی که دیدنش کس را به هیجان می آورد. اما پرتاب ده که ما انتظارش بودیم و کس باور نداشت و بالاخره خلیفه اون را اجرا کرد. اصلا نشان طلا برای پهلوان تاجیک مبارک شود. خلیفه بالاخره مردانوار با همین حالت آرامانه خویش نشان زرین طلایی وزن 65 کیلو را به خزینه ورزشی تاجیکستان وارد می کند. این میدانه که برای خلیفه خیلی مهم بود و بالاخره توانست که با آرامی ولی جسارت بلند مردانگی آن را صاحب شود. اولین نشان طلا برای خلیفه از قهرمانی آسیایی کشتنی جدا نصیب گردید. ما همان میگوییم تاجیکستان به پیش باشد. بیاد باور ندارد از دیدن این پرتاب حلاوت برد و عجب پرتابی بود.
مولا رجب خلیفاف شتوربابین جایزه‌دار قهرمان جهانی جدای نورسان را با 2 شانه زمین آورد. هیلولا آخرین است. ارتیکویوان ببینید پلنگچنگان تاجیک چگونه و دو رقیب را توها با 2 شانه زمین در وزن می‌آورد. تا 52 کیلوگرم با گرفتن زینه‌های افتخاری مشرف گردیدند. حالا دوستان عزیز مراسم جایزه سپاری بانوان در وزن 52 کیلو پیشکش ما و شما می‌گردد. ما حال حاضر شاهد این مراسم می‌شویم. بالای تریبونا برو. ببینید
Ladies and gentlemen, our Asian Championship of Gustingiri is going to end, and now we have the opportunity to welcome new champions among women to the stage. Mr. Ravi Kapoor, come in, please. Ravi Kapoor. از معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان محترمه مطلوبه خان ستاریان و مهمان افتخاری و شخص ارجمنده که از هندوستان در چمپیونات آسیا شرکت دارند روی کپور خواهش میکنیم که برای سپاریدن تحفه ها و مدال ها نزد سفره فخری روند. For presenting diplomas and medals are invited Deputy Prime Minister of the Republic of Tajikistan Matluba Khan Satorian and guest from India Ravi Kapoor. اکنون دوستان عزیز اینجا مراسم جایزه سپاری برای بانوان است. وزن 52 کیلو برای به دست آوردن نشان برنجی دو بانو هستند در اینجا که با نشانه های برنجی سرفراز میشوند. یکی از ویتنام هستند، دو توخه و دیگری بانوی ازبکستان هلاله ارتبکوه. نشان نقره برای پهلوان مشاهده قلندر و هدیه می شود و با مدال طلایی گامبالت گانسکسک مغول پهلوان سرفراز می شود. با دریافت مقام سیوم افتخاری وزن تا 52 کیلو دو نفر دو سیوهی از ویتنام و هلاله ارکبایوا از ازبکستان شرفیاب گردیدند. In this top three, the medals got Do Tsu Hei from Vietnam and Hilola Arikbayeva from Republic of Uzbekistan in weight category until 52 kilos. شاهد قلندر و عضو منتخب بانوان تاجیکستان با دریافت مقام دوم مدال نقره شرفیاب شد. The second place in our championship got Shahzoda Kalandarova, Republic of Tajikistan. گامبات گانسکسک از مغولستان برنده مدال طلا و چمپیون آسیا عاید به گشتنگیری شد. And the new champion of Asian in Gustingiri became Gambot Gontsetse from Mongolia. حالا دوستان عزیز مراسم جایزه سپاری از جانب معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان برای جایزه داران و حالب وزن تا 52 کیلو نشانه های برنجی سرول برای دو بانو انکترش برای هلاله ارتبکوه و همچنین برای دو توها تقدیم می شود. این نشانه های برنجی هستند برای بانوانی که ما بالاتر قی کردیم شاهده قلندر و با نشان نقره سرفراز می شود و مدال زرین طلایی برای گامبالت گانسکسک پرقوتی که در قسمت فینالی شاهده قلندر را مغلوب کرد از جانب سروزیر معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان تقدیم شد. حالا همچنین سرتیفیکات و گلدسته برای بانوان از جانب جناب عربی کپور از هندوستان و همچنین مکافات پولی که برای
جایزه‌داران و غالب هر یک وزن مقرر شده است تقدیم می شود. اینجا قسمت فینالی رو می رویم. لحظه تماشا از نبرد شاهد قلندر و بر مقابل رقیب سرسختش که پیشکش ما بود. حالا با افتخاری سرود ملی مغولستان در اینجا مغولستان سرود ملی این کشور صدا می دهد. For our champion, now sounds the national anthem of Mongolia. سپاس و تشکر و نیروسنجی های باقی مانده چمپیونات آسیا آید به گشتینگیری در مرحله نهایی ادامه می‌یابند. Ladies and gentlemen, our championship is continued in another weight category. اینجا دوستان عزیز اکنون خوشتالیان بانوان را دیدیم که در وزن زیر 52 کیلو مبارزه بردند و مقامدار گشتند. ما می رویم به قسمت فینالی وزن بالاتر، وزن تا 71 کیلو. بعد از چند لحظه این رقابت شروع خواهد شد و پهلوانان قوی این وزن بهره به دست آوردن نشان دوم مدال طلای قهرمانی آسیا میان مردان با هم می آیند. انقریب که دیگر مجوز از نبرد وزن 78 کیلو دیگر پهلوانان ازبک برای به دست آوردن مدال‌های طلا مبارزه میبرند با پهلوانان ما اکثرا و محض همین وزنی که حالا به میدان میآید یکی نوروز کریمزاده است و دیگر چاری زایروف است، پهلوان ازبک. دوستان عزیز، این اولین قهرمانی آسیای گشتینگیری است که پیشکش ما و شما میگردد. مخلصان همانا پرچم بخوری نهایی وزنی تا 71 کیلوگرم. نماینده جمهوری تاجیکستان کریمزاد نوروز با نماینده جمهوری ازبکستان چاری زویروف. یگانه Central referee, در این international category, زیبایی میبخشد representative این of نور پاشه Afghanistan, همین طور است. Sidiqo Nemat. باور کنید وقتی که
Corner referee international category, نورپوشی زیبا است و شکوه و شهامت این مسابقات با زیبایی زم میکند. and corner اکنون referee international حیات category, داوران هم معرفی میشوند و جفت رو ما منتظر هستیم تا با قسمت فینال آماده شوند. Invite to game number 1 finals, male under 71 kilograms, representative of Tajikistan, Nauruz Karimzod, with representative of Uzbekistan, Chori Zoirov. دعوت جفت وزنی 71 کیلو هم اعلان شد. حالا منتظر وارد شوین جفت و بالای میدان است. Karimzod Nauruz. نماینده جمهوری ازبکستان چوری زویرov. With white Yakhtak, representative of Tajikistan, Karimzod Nauruz. And with green Yakhtak, representative of Uzbekistan, Chori Zoirov. اکنون میرویم دوستانی عزیز با تماشا و نبرد پهلوانان وزن 71 کیلو نوروز کریمزاد بر مقابل چوری زویروف اندر میدان شدند. نوروز کریمزاد عنوان قهرمان جهان کسب و رشت دارد. نایب قهرمان تاجیکستان اومید به گشتن جدا در وزن زیر 73 کیلو است. پهلوان است که در گشتین‌های ملی بارها درخشیده است و اولین هجوم او بر مقابل چاریف است. چاریف من جمله پهلوانان نامدار ازبکستان محسوب می شود. او نیز یکی از پهلوانان مردمی کشور همجوار ما است و با یک تگ سبز گشتین می گیرد. حالا اکنون می رویم برای دیدار نبرد نوروز کریمزاد بر مقابل چاری زویروف، تاجیکستان و ازبکستان. حالا در جریان رقابت هم در اینجا طریق آواز بلنگویک جایزه های نوروز کریمزاد را برای ما اعلان میکنند. خوبش در حالت های توقف میگردم بهتر بود تا تماشابینان از این نبرد فقط حلاوت برند. با حضور و با شور و شوق مخلصان این نبرد زیباتر است. اکنون ادامه نبرد. رو برای همدیگر میگویند. نوروز بر مقابل چاری. بر آمدن چاری از مرکز میدان اولین آگاهی رو برای باید بیارد. چاری آگاهی. نوروز باشد با نفس تازه نوروزی به پیش رود. ما زانو میافتیم اما با خیر است.
چوری زویروف حالا اکنون برای پیدا کردن کمربند نوروز می رود. نوروز باشد در فاصله دور باید خود را از این خطر رقیب نگاه. اینجا امر داور بود برای استید و این امر را پهلوان ازبک هم ندید. اثر نو گیرت امر میکند داور مرکز. نوروز با چوری زویروف به میدان می آیند. نوروز گریبان راست رقیب را مستحکم داشته است و برای پیدا کردن آستین دست چپ حریف همان سرگردان است. اما همچنین چوری باشد از پای زدن های نوروز خود را کنار میبرد. هجوم های خوبی نوروز بر مقابل رقیب است. این خوب است. نوبت دیگر اکنون میان هم دیگر می آیند. ببینید برای پیدا کردن نوروز کارش خوب است. نوروز کارش خوب است. اگر با این روش هجوم کند برای چی ما آگاهی برعکس حال برای رقیب باید آگاهی میدن. این آگاهی باز پس گرفته شد. هیچ شکل برای آگاهی نبود. اولین بدن را برای نوروز هدیه میکنند. دست نوروز داد برداشت فکر میکنم. دقیقه بیشتر باقی مونده است و این ضربه سخت بند دست نوروز شاید برای مشکلی بیارد. نوروزی که خوب گوشتین گرفت، آغاز کرد، خوب رفت. ولی این عورت بسیار هم دردآور است. حالا چی باید کرد؟ دقیقه بیشتر در اختیار دارند. باید این دقیقه ها را در مقابل رقیب هیچ ضعیفی خود را نوروز نشان ندهد. نشان دادن ضعیفی خویش برای رقیب انگیزه میدهد. این را باید فراموش نکرد نوروز. از این خاطر باید در مقابل رقیب چی باید کرد؟ مبارزه برد. مردانوار مبارزه برد. چون رستمانه با یک دل قوی و با یک همان افتخار بلندی وطنداری مبارزه برد. چون که اینجا لازم است و باید ما برای رسیدن به مقام هجوم کنیم. حالا کار خوب است اما باید احتیاط کارانه مبارزه بریم. برای ما گاهی میدهند اما وقت را باید ثمرناک استفاده برد نوروز. یگانه راهی که نوروز را به مقصد برساند این احتیاط کارانه در مقابل رقیب مبارزه بردن است. اگر نوروز وقت را کشال دهد خوب است، بسودی است. او باید احتیاط کارانه مبارزه برد. نوبسته از افتیدن های بازانو باید 20 ثانیه دیگر صبر کند. حالا اکنون ثانیه ها هم می روند. وقت کشال می یابد. در اینجا نوروز خود را قوی نشان می دهد و افتیدن هایی که نوبت دیگر 10 ثانیه دیگر باقی مانده است. نوروز باید مبارزه برد. ثانیه ها هم پشت سر می شوند. با یک مشکلی نوروز باید
برای رسیدن به مقصد حرکت کند. 6 5 4 می شود، 2 می شود، 1 می شود و این برد نوروز است. آفرین. نوروز اکنون توانست که با وجود خستگی نشان طلایی را با دست لب برداشته به گردن آویزان کند. آفرین. نوروز کریمزاد قهرمان جهان گشتین کسکورش اکنون قهرمان یا تازه قهرمان آسیای گشتینگیری. فاروق صابرов در اونجا نشسته است و استقبال از پیروزی. Representative of Tajikistan, Karimzad Navroz. مراسم جایزه سپاری وزنی تا 65 کیلوگرم مولا رجب خلیفایف، ارتیوم شتوربابین، حسن گروهی و سردار خورموف غالب و جایزه دار گردیدند. دوستان ارجمند، حالا برای سپاریدن جایزه و مکافات‌های ارزنده پولی به سفره ظفر غالبان و برای سپاریدن تحفه‌ها رئیس کمیته کار با جوانان و ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان رحمانزاده عبدالله قربانعلی و حمید فرمان نماینده کویت را دعوت می‌نماییم. Ladies and gentlemen, meet the next finalist of the championship among men in the weight category until 65 kilos. To present diplomas and medals, we invite to the stage the head of the Committee of Youth and Sports Affairs and the Republic of Tajikistan, Abdullah Qurbanali, and the guest from Kuwait, Hamid Farmon. به مقام سیوم حسن گرونی از جمهوری اسلامی ایران و سردار خورموف از جمهوری ازبکستان شرفیاب شدند. The third place in this category won the athlete from the Republic of Uzbekistan, Sardor Khurramov. ارتیوم شتوربابین برنده مدال نقره چمپیونات آسیا معرفی گردید و مولا رجب خلیفایف عنوان چمپیون آسیا را در وزن تا 65 کیلو به دست آورد. The second place in this category got Artyom Shturbabin, and the first place got Mullah Rajab Khalifayev from the Republic of Tajikistan. مقام سیوم افتخاری به حسن گرونی از جمهوری اسلامی ایران، سردار خورموف از جمهوری ازبکستان شرفیاب گردید. ارتیوم شتوربابین در این مقام جای دوم نصیبش گردید. مولا رجب خلیفایف برنده مدال طلای اولین چمپیونات آسیا شد. حالا به شرافت کامیابی پهلوان نامور تاجیکستان سرود ملی تاجیکستان صدا می‌دهد. And now it's time to proudly sound the anthem, the national anthem of the Republic of Tajikistan for our new champion.
رقابت باقی مانده پهلوانان موفق در مرحله نهایی چمپیونات آسیا ادامه می‌یابند. اینها دوستان عزیز جایزه‌داران و غالب وزن 65 کیلو است. خلیفه مقامدار جای اول گردید. شتربه در مقام دوم بود. حسن با سردار پهلوانان ایرانی با ازبک نشانه های برنجی را بگردن کردند. اکنون می رویم دوستان عزیز به نبرد پهلوانان 78 کیلو. 78 کیلوگرم. وخوری نهایی وزنی تا 78 کیلوگرم محمد بریمانلو محمد با نماینده جمهوری تاجیکستان فرهاد رحمت الله بیگ. Central referee international category representative of Uzbekistan Hamroqul Primqulov. Corner referee international category representative of Uzbekistan Ibrahim Karimov. And corner referee international category representative of Kingdom Saudi Arabia Shahir Khani Ali Siraj. وخوری نهایی وزنی تا 78 کیلوگرم دعوت کرده می شود نماینده جمهوری اسلامی ایران محمدی بریمانلو محمد با نماینده جمهوری تاجیکستان رحمت الله بیگ فرهادov. Invite to game number 1, finals male under 78 kilograms. Representative Islamic Republic of Iran, Muhammadi Barimanlou Muhammad, with representative of Tajikistan, Rahmatullah Beg Farhodov. برآمد نماینده جمهوری اسلامی ایران محمدی بریمانلو محمد با نماینده جمهوری تاجیکستان رحمت الله بیگ فرهادov.
یکتکی سفید نماینده جمهوری اسلامی ایران محمدی بریمالله او محمد با یکتکی سبز نماینده جمهوری تاجیکستان رحمت الله بک فرهادов. برای به دست آوردن نشان طلای وزن 78 کیلو جفت جدید برآمد. محمد پهلوان ایرانی پیراهن سفید به بر کرده است و پهلوان ما رحمت الله بک فرهادов با یک تگ سبز گشتین میگیرد. اولین هجوم ایران پهلوانی به نتیجه است. برای محمد هجوم کردن بر مقابل رحمت الله بک فرهادов نتیجه نداد. حالا اکنون فرهادов این نوبت خود میخواهد که هجوم های رقیب را برطرف نماید و خودش به هجوم گذارد. حالت پایی با هم آمدن است. این جفت شاید دور و دراز گشتی نگیرد. بسیار هر دو خطرناک میان هم دیگر مبارزه میبرند. احتمال است که در حالتهای نزدیکترین اصول رو انجام دهند. دیدید حالا در حال بدن به پهلوان یک تک سفید محمد هدیه می شود. کمربند اصلاح میکند فرهادов. رحمت الله بک و مثل اصلاح کردن کمربندهایی که در گوشتین محلی است دور و دراز میشد. خب اکنون میرویم به ادامه نبرد. فرهادов تا زون برای جبران کردن بعدا نزدیک میشد به محمد ولی این حالت چسبیش نتیجه نمیدهد. ولی این آگاهی را برای ما نشان میدهند. برخورد این پهلوان برای رحمت الله بک فرهادov چی نتیجه میدهد؟ با هم آمدن ها است. مبارزه قوی تر است میان این دو پهلوانی. هفتاد و 78 کیلو. اما دوباره مرکز اشاره دارد که گشتین گیرید نایستید. مخلصان رحمت از سمت دیگر سلام میکنند برای او. آیا رحمت چیکار رو انجام داده میتواند؟ نه، رحمت هر نوبت سر زانو می آید ولی دوباره مرکز اشاره دارد که گشتین باز هم ادامه یابد.
کار کردن برای فرهادوف خیلی لازم است. رحمت الله بیگ فرهادوف باید چی قوی دارد در اینجا به کار برد. در دقیقه بیشتر بجز کار کردن دیگر علاج ندارد، چون که رو به باخته است. پهلوان ایرانی باشد با نفس تازه اشاره دارد که برای ادامه نبرد آماده است. نوبت دیگر می روند آنها با هم دیگر. زانو افتیدن های این پهلوانان هنوز نتیجه نمی دهد. دست فشاری و کشاکشی ها برای پرتافتن. بار دوم است که این پهلوان ایرانی هنوز هم فعالی خود را در مقابل فرهادوف نشان می‌دهد. 20 ثانیه دیگر در مجموع فرهادوف در اختیار دارد. اگر تواند که در این 20 ثانیه حساب را تغییر دهد پس ادامه نبرد می‌شود. این بدن است. داور اشاره میکند که بدن است. فرهادوف تازان به سمت محمد میرود. محمد باشد خود را کنار میبرد تا اینکه امتیاز پیدا کند و صاحب نشان طلایی شود. اینجا محمدی برای منلو محمد توانست که قهرمان آسیا در وزن 78 کیلو اعتراف گردد. در نمود گشتنگیری головой грудами куда. اکنون دوستانی عزیز مراسم جایزه سپاری برای پهلوانان وزنی تا 71 کیلو باید در اینجا پیشکشی ما شما گردد. در وزن تا 71 کیلو مقام اول برای پهلوان ما قهرمان جهان قزکورش نوروز کریمزاد اعتراف می‌گردد. در قسمت فینالی و پهلوان ازبک چاری زایروف را مغلوب کرد و رقم 1 موند. جو برای ما نشان می‌دهد پاکدل
الیاس از ایران در مقام سوم است. بیشیموف با نشان برنجی و هم قناعت میکند. مراسم جایزه سپاری غالبان وزن تا 71 کیلو برگزار میگردد. از جایزه داران و غالبان حالا خواهش میکنیم که نزد سفره ظفر روند. Dear friends, it's time to meet the next top 3 finalists of the Asian Championship, and we ask to the participants and finalists to come to the stage. معاون رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان صابرزاده پرویز و رکتور دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان شادی اسامرادویچ سفرов به غالبان تحفه ها را تقدیم نمایند. To present diplomas and medals are invited the Deputy Chairman of the Committee for Youth and Sports of the government under the government of the Republic of Tajikistan, Parviz Sobirov, and the head of the Physical University in Tajikistan, Shodi Safarov. زینه سیوم افتخاری با الیاس پاکدل از جمهوری اسلامی ایران و توردیمراد گاشیموف از ترکمنستان نصیب گردید. The third place in this category until 71 kilos among the men won the representative from the Islamic Republic of Iran, Ilyos Pogdil, and the representative from Turkmenistan, Turdimurod Gashimov. چاری زایروف در مرحله نهایی ناکام شده برنده مدال نقره گردید. The representative from Uzbekistan, Chori Zoirov, got the second place in this championship. در این وزن عضو منتخب گشتنگیری تاجیکستان نوروز کریمزاد اولین جایزه عالی و عنوان قهرمانی را به دست آورد. And the new Asian championship became Navruz Karimzad from the Republic of Tajikistan. شادی اسامرادویچ سفرov حالا به جایزه داران و غالبان این وزن انعام گلدسته و سرتیفیکت را تقدیم نمایند. And now we can see how the head of the Physical Education University of Tajikistan, Shodi Zafarov, present the diplomas and flowers to our finalists. اکنون سرود ملی جمهوری تاجیکستان به شرافت پیروزی ورزشکاری نامور تاجیکستان صدا می‌دهد. In honor of the one of the athlete representative from Tajikistan, sounds the national anthem.
سپاس عکسی خاطروی از این سفره ظفر از قهرمانی اولین کشتیگیری. وزنی از همه گرانی چمپیونات آسیا جمعی 86 کیلو را در بر میگیرد که همه شما را به تماشای این رقابت جالب دعوت می نماییم. Dear friends, now is the awarding ceremony of the weight category plus 86 kilos. بخوری نهایی وزنی تا 86 کیلوگرم. بخوری نهایی وزنی تا 86 کیلوگرم بعد از مراسم جایزه سپاری وزنی تا 78 کیلوگرم برگزار خواهد گردید. حالا غالبان وزنی تا 86 کیلو را به سفره ظفر دعوت میکنیم. Meet the champions of the weight category and until 86 kilos among men. فکرم در اینجا سراوان نایب پرزیدنت فدراسیون کشتیگیری جمهوری تاجیکستان قدرت الله اشورف و جناب بی هانشی از کره با مراسم جایزه سپاری شد. برای حال ما منتظر میشیم تا این جایزه هم سپریده شوند تا دو قسمت فینالی دیگر را در یک جایگی تماشا کنیم. رقابت‌های جالب ورزشکاران وزن تا 78 کیلو را در مرحله پیشین تماشا کردیم و حالا برای سپردن جایزه ها ریزان ناصری از جمهوری اسلامی ایران عضو کمیته المپی آسیا و شیرخانی سیراج از عربستان سعودی دعوت می‌گردند. Dear friends, now is the awarding ceremony for the athletes, for the representatives until 78 kilos. And to present diplomas and certificates are invited Rizon Nosri from the Islamic Republic of Iran and Sherkhoni Siroj from the Saudi Arabia. جای سیوم با تویچیبک شریفوف از جمهوری تاجیکستان و اسلامبک تاجیوف از ازبکستان نصیب گردید. The third place in this category got to Chibek Sharifov from the Republic of Tajikistan and Aslombek Togiev from the Republic of Uzbekistan. فرهاد رحمت الله بیک ورزشکار جمهوری تاجیکستان در این وزن سزاوار جای دوم گردید. The second place in this category got Farhod Rahmatullayev, the representatives from Tajikistan. محمدی برمانگولو از جمهوری اسلامی ایران در این وزن برنده مدال طلا شد. And the first place got the representative from the Islamic Republic of Iran, Mohammadi Biranonglu. ریزا ناصری و مهمان ارجمند از عربستان سعودی و جایزه داران این تحفه و گلدسته و سرتیفیکات پولی را
تقدیم میکنم. حالا سرود ملی جمهوری اسلامی ایران برای غلبه این ورزشکار در کاخ محتشم طنین انداز می‌گردد. Ladies and gentlemen, sounds the national anthem of the Islamic Republic of Iran. عکسی خاطره‌ای با غالب و جایزه‌داران این وزن دایر می‌گردد. با توجه شما بار دیگر سپاس و مرحله حساس نهایی یک وزن دیگر باقی مانده است تا معرفی و فرصتی به میدان آمدن چهره های نمایان دو وزن دیگر فرار می رسد. بخوری نهایی وزنی تا 86 کیلوگرم دعوت کرده می شود نماینده جمهوری تاجیکستان حقنظر نظرов با نماینده جمهوری اسلامی جمهوری ازبکستان عمر بازارov. Central referee international category representative of Azerbaijan Khaldun Aliyev. Corner referee international category representative of Turkmenistan Kurbano Murad. And corner referee international category representative of Iraq Haydar Javad. بخوری نهایی وزنی تا 86 کیلوگرم دعوت کرده می شود نماینده جمهوری تاجیکستان حقنظر نظرov با نماینده جمهوری ازبکستان عمر بازارov. Final male under 86 kilograms with white Yakhtak. Representative of Tajikistan, Haknazar Nazarov.
And with green Yachtak, representative of Uzbekistan, Umar Bozorov. قسمت فینالی وزن 86 کیلو دوستانی عزیز پیشکش ما و شما است. حق نظر نظرف بر مقابل پهلوان ازبک عمر بازاروف برای به دست آوردن نشان طلای قهرمانی آسیای گشتینگیری مبارزه میبرند. حالا این نبرد برای به دست آوردن نشان طلا شروع شد. حالت پای داشتن و اولین پرتابی که برای حق نظر نظرف نزدیک برای پیروزی بود. یک بار دیگر تقاضا دارن است حق نظر نظرف برای انجام دادن همین اصول اسکندری که میان مردم ما معروف است. نوبت دیگر حالا حق نظر نظرف دو آستین رقیب را داشته است و برای رقیب هیچ امکان قپیدن نمیدهد و دوباره برای انجام دادن همون تاکتیک جهد کرد. عمر بازاروف اینجا دستش لد برداشتی و پایش آسیب دید. اوه همون جایی که پای زد و فکرم استخوان‌های پای برخوردن و این حالت برای عمر بازاروف کمی آسیب آورد. اکنون عمر بازاروف برای ادامه رقابت حالا دست میدهد و گرید داور مرکز آنها را با هم روبرو میآورد. هر لحظه که حق نظر نظرف برای اصول می رود برای چی باشد که خود را بازپس از این عمل برمیگرداند. سبب در چی است هنوز ناروشن است. یک اصول اسکندری دارد. حق نظر نظرف باید این رو هم خوب به کار برد. بعداً برای حق نظر نظرف هدیه می شود. در حالی که بسیار عالی می کند. پس سبب چی باشد که توقف می کند؟ این حالت های بسیار زیبا را دائما حق نظر نظرف استفاده بود. اینش در بین نبرد یک تبلیغات است که از جانب برنامه قهرمانی آسیا پیشکش ما می‌گردد.
пайваста ҳуҷумҳои Акназар Назаров ба сӯи рақиб аст. Умар Бозоров бошад ҳеҷ гоҳ майл барои иҷроиши амалро надорад. барои Акназар Назаров ҳам огоҳӣ додад довар. дуюмин баданро барои Акназар Назаров довари марказ бояд нишон диҳад. тасдиқ мегардад бадари дуюм ва ҳамин тариқ Акназар Назаров акнун бо ду бадан ҳарчанд ки як огоҳӣ дорад дар сафи пеш аст. вақт камтар аз 1 дақиқаи дигар боқӣ мондааст. барои Акназар лозим аст ки вақтро самарона истифода барад. дар ин ҷо ҳам Хуршед Ибайдуллоев барои ӯ мефаҳмонад ва ҳамчунин бояд ҳалол аст. партоби Акназар Назаров довар чиро нишон дод. ҳалол. اینجا پرتاب‌های زیبا رو از جانب Акназар Назаров دوستانی عزیز تماشا میکنیم و یک نبرد دیگر باقی مانده است. وزنی از همه وزنین جمعی 86 کیلو. قسمت‌های نهایی یا قسمت نهایی وزنی جمعی 86 کیلو پهلوان ازبک را بر مقابل پهلوان ایرانی به میدان آخرین و آخرین چمپیونات آسیا آید به گشتنگیری در وزن به اضافه 86 کیلوگرم دعوت کرده می شود نماینده جمهوری ازبکستان محسن خسامیدینov با نماینده جمهوری اسلامی ایران مرادی جواد حیدر علی. شکر که بعضا از تابع‌قداران رو اینجا پخش می‌گردانند، پهلوانانی که من جمله نفرانی که برای این دیار برای ورزش خدمت کردند.
خوب است که اینجا مخلصان هستند ولی چهره‌های هستند در میان مخلصان که حیات با برکت خویش را برای رشد و رونق ورزش تاجیک گذرانیدند. من جمله چند تا از آنها در اینجا حضور دارند و میان مخلصان شاید لحظه بار آنها را نشان دهیم. آنها از این لحظه شاد گردند و هزاران نفر دیگر عبرت شود. من جمله میساقف در اونجا است، یکی از پهلوانانی که شاهده قلندرف را تربیت کرده است. پدران پهلوانان هستند و نفرانی که اگر لازم شود هفته ها گشتین شود در اینجا حضور می نشینند و برای گشتین مخلصی میکنند. شاید بعضی از مخلصان دیگری باشد که ما باری اول آنها را بینیم ولی مخلصانی هستند که در اصل برای این باید در میان گشتینگیران باید بزرگ شد تا آنها را دانست که کی هستند و چگونه فعالیت دارند. خب دوستان عزیز، اکنون می رویم به نبرد قسمتی وزنی از همه بالا جمع 86 کیلو. این پهلوان محبوبی کشور همجوار ما محسنه که مردم تاجیک به مثل پهلوانان ما آنها را میشناسند. محسن خسامدینوف 4 کرته قهرمان جهان کورش بر مقابل حیدرعلی مرادی جاوید مبارزه میبرند. این رقابت نهایی است در اولین چمپیونات آسیای گشتنگیری که میان این دو پهلوان برگزار میگردد. محسن بر مقابل مرادی جاوید حیدرعلی گشتین دارند. گشتینی که بهره به دست آوردن نشان طلای نهایی قهرمانی آسیا است. از این نبردهایی که پهلوانان ما پشت سر کردند، یگانه نبرده که در ثانیه های اولین جنبست شد، این پرتاب بهترین این در قسمت نیمانی های هم بود. بسیار شایسته کار کردند پهلوانان ما، من جمله اغنظر نظرف که پهلوان قرغیز اصیلبک اولو را در فرصت کوتاه‌ترین مغلوب کرد در قسمت نیمانی های بود. و همچنین هنر شایسته مولا رجب خلیفه‌یف در قهرمانی آسیای امسال خیلی خوب بود. آفرین، مکس مولا رجب خلیفه‌یف در قهرمانی آسیا مردانوار بی یگان شک و شبهه در این دیدار بر رقیبان پرزور خویش حتی در قسمت فینالی با جایزه‌دار قهرمان جهان گشتین جدا شتوربابین ارتیام مبارزه برد و ماهرانه او را شکست داد. سر کتف آوردن محسن رقیب را یک بدن میدهد. ببینید مخلصان در اینجا محسن را به مثل پهلوان وطنی دستگیری میکنند. در مسابقات امروزه همچون مخلص پدر خورشید مجیدوف هم بود در پهلوی پدر سعید مختار رسولوف. دو نفر در پهلو به پهلو بودند، آنها هم مخلصی میکردن این رقابت و بسیار از کارشناسان و
دوستداران گشتین ملی تاجیکی گشتینگیری در این تالار حضور داشتند. یک بدن محسن حسامالدین فالا این پهلوان سنگین وزن ازبک را با پیش میبرد. یک آگاهی است برای محسن و یک بدن است. حالا هم برای جلب بیشتر پهلوانان نامدار به گشتن ملی تاجیکی گشتینگیری باید کارهای زیاد انجام داده شود تا اینکه به واسطه پهلوانان محبوب جهان گشتینگیری ما را هم خوب دانند و رقابت ها خوب و برعلا شود. این قدم های نخست است و باوری کامل است که مثال محسن پهلوانان نامدار جلب می شود و گشتینگیری هم رشد و رونق می کند، چون که امروز رقابت گشتین ما میان گشتین های کورش قزاقی ما که از گشتین جدا نمیگیم حالا هم بسیار مشکل است. برای این باید داوران، برای این باید مربیان خوب تربیه کرد، مربیان زباندان کاردان که گشتین ما را رشد و رونق در جهان دهند و همچنین باید منتخب پرقوت تاجیکستان آید به گشتینگیری باشد تا اینکه ما هیئت منتخب اساسی را به مثل گشتین جدایی که داریم در سطح اول مانیم و بعدا گروه های دیگر باشند همچون گروه های ذخیروی برای گشتین گرفتن. وقت به انجام می رسد یک بدن محسن حسامالدینов را در قهرمانی آسیا دست بالا میگن. جمهوری ازبکستان محسن حسامالدینov. Gold medalist in plus 86 kilograms. First Asian Senior Gushtangiri Championship, representative of Uzbekistan, Mohsin Hisomidinov. اکنون دوستان عزیز مراسم جایزه سپاری برای دو وزن باقی مانده است.
وزنی که حقنظر نظرов در مقام اول است و همچنین وزنی که محسن حسام‌الدین در وزن جمعی 86 کیلو باید با مدال طلا سرفراز شود. 86 کیلو از مخلصان از هواداران گوشتین ملی خواهش میکنیم که تا با فرصت آخرین ما را همراهی کنند. Dear friends, now will be the awarding ceremony in the weight category until 86 kilos and plus 86 kilos. Please, all the participants and winners come to the stage. مراسم جایزه‌سپاری وزن 86 کیلو و 86 بالا پیشکش ما می‌گردد. لحظه تنفس است و تا برآمدن جایزه‌داران و غالب وزن 86 کیلو سراب. غالبان وزن تا 86 کیلو را برای گرفتن جایزه‌های افتخاری به سفره ظفر دعوت می‌نماییم. It's time to invite the winners of the weight category until 86 kilos to the podium. نایب پرزیدنت فدراسیون گوشتنگیری جمهوری تاجیکستان قدرت الله اشورov و جناب بی هانگ شی از کره جنوبی به غالبان تحفه ها را تقدیم میکنند. To present diplomas and medals in this top 3 category are invited the Vice President of the Gushtingiri Confederation, Qudratullah Ashurov, and the guest from the South Korea, Bae Hong Shi. همین طریق جای سیوم و اصل بیگ اولو جمال بیگ از کرغیزستان و قوی بازو مسعود از جمهوری اسلامی ایران نصیب گردید. The third place in this top 3 got the representative from the Kyrgyz Republic, Asylbek Ulu, and the Qavibozu Masoud from the Islamic Republic of Iran. مقام دویم در این دیدار به نماینده ازبکستان عمر بازارov نصیب شد. The second place got the representative from the Republic of Uzbekistan, Umar Bozorov. قهرمان اولین چمپیونات آسیا آید به گوشتنگیری ورزشگر نامور تاجیکستان حقنظر نظرov گردید. And the first place in this championship got Holnazar Nazarov from the Republic of Tajikistan. از جناب بیهان شی از کره جنوبی خواهش میکنیم که گلدسته ها و سرتیفیکات پولی را به غالبان تقدیم نمایند. And now we see how our guest from the South Korea, Mr. Bae Hong Shi, is presenting the certificates of the and the flowers to our winners. مظفریت ورزشگر نامور تاجیکستان حقنظر نظرov سرود ملی جمهوری تاجیکستان طنین انداز می‌گردد. And now, in honor of the win of Holnazar Nazarov, sounds the anthem of the Republic of Tajikistan.
سپاس و تشکر. برای گرفتن عکس خاطره‌ای غالبان این وزن امکان پیدا کردند. این جایزه‌داران وقایع به وزن 86 کیلو می باشد. دوستانی عزیز که در پایه افتخار برآمدند و حالا یک وزن دیگر مراسم جایزه سپاری برای پهلوانان جمع 86 کیلو پیشکش ما می‌گردد. فکرم باز توقف می شود و از دوام روز و پررگی این قهرمانی آسیا دوام کرد. ولو شب هم رسیده است و یک وزن دیگر هم باقی مانده است. وزن جمعی 86 کیلو. محسن پهلوان شورادیار ازبک در این وزن رقم یک است. جاوید حیدرعلی در مقام دوم است و برای سپاریدن مدال و تحفه های ارزنده وزن آخرین چمپیونات اولین آسیا به گشتنگیری حالا نفران موفق را به صحنه دعوت می نماییم. اکنون Ladies and gentlemen, now it's time to invite the final top three of our championship to the stage and استقبالی نفران موفق وزن جمعی 86 کیلو از رئیس کنفدراسیون گشتنگیری آسیا و اقیانوسیا اسفندیار خواجایف و مسئول فنی فدراسیون جهانی کورش خسرویار کوروش خواهش میکنیم که برای سپاریدن تحفه ها به سفره ظفر روند. To present diplomas and certificates in this weight category are invited head of Gustingiri Confederation of Asia and Oceania, Isfandiar Khojayev, and the representative of the Federation of the World Federation Kurash, Khusravior Kurush. با همین ترتیب مقام سیوم افتخاری با دو ورزشگر محمد کریم خورموف از جمهوری ازبکستان و خورشید مجیدوف از جمهوری تاجیکستان نصیب گردید. The third place in these top three got the representative from the Republic of Uzbekistan, Muhammad Karim Khurramov, and the representative from Tajikistan, Khurshid Majidov. جوادی مرادی ورزشگری نامور جمهوری اسلامی ایران برنده مقام دوم مدال نقره گردید. The second place got Javodi Murodi from the Islamic Republic of Iran. محسن حسامیدینوف 5 کرات قهرمانی جهان را در کورش و امروز هم به عنوان اولین چمپیونات گشتنگیری شرفیاب گردید و برنده مدال طلا شد. And the first place win the Muhsin Hisomidinov, the representative from the Republic of Uzbekistan. خسرویار کوروش مسئول فنی فدراسیون جهانی کورش گلدسته و سرتیفیکات را به ورزشگران موفق وزن سنگین تقدیم می نمایند.
برای پیروزی ورزشکاری نامور ازبکستان سرود ملی جمهوری همجوار ما صدا می‌دهد. In honor of the win, sounds the national anthem of the Republic of Uzbekistan. این مراسم جایزه‌سپاری نشانه‌های طلای وزنی از همه بالا وزنی جمعی 86 کیلو بود که به خاطر محسن حسنیدینов در اینجا البته سرود ملی این کشور همجوار صدا میداد. همدیارانی عزیز باور دارم که از دیدار اولین قهرمانی آسیایی گشتینگیری حلاوت بردید. با وجود نقصان‌های جزئی شاید باشد این مسابقات در سطح بلند برگزار گردید. بار دیگر همه شما را با جشن وحدت ملی صمیمانه تبریک میکنیم و این دستگیری های حکومت جمهوری تاجیکستان مخصوصا اعتراف کردن گشتین ملی تاجیکی گشتینگیری قدم های نخست خیش را در عرصه جهانی باوری داریم که از این هم مستحکمتر میمانند. به خاطر امیدهای رنگینی که ما میکردیم علاقه شهدیان رو از نو میچشیم و باوری داریم که قهرمانی جهانی این رشته ورزش در یک سطح بلند و با یک صمیمیت برگزار میگردد و شماره جهانی گشتین جهانی را با هم میآورد. این بود یک روزه قهرمانی آسیا که اولین بار در شهر دوشنبه برگزار میگردید. همه شما را از دیدار این رقابت ها بار دیگر تبریک میگویم. تا گزارش های نوبتی شاد و پیروز و سربلند باشید. با شبکه ورزش باشید تا جهان ورزش را برای شما باشد. خیر.